بشم حسیم به سیاست اشمایا با مدد و کمک خداوند یکتا و بی همتا هفته را این هفته را شروع میکنی و البته از اونجایی که به عزت حشم روز جمعه روز خگ شابوت هست و به دنبالش هم شبات هست افترای روز اول شابوت رو به عرض دوستان میرسونیم و فکر کنم تا حالا این هفته را ترجمه نشده در میبوده چند سالی که در خدمتون بودیم ترجمه هفته را شده این افترای شابوت الان موقعیته که به عزت حشم میتونیم این رو بخونیم و این هفته را از یحزقیل الناوی فصل اول یحزقیل الناوی هست تا آخر این فصل و یک پاسخ هم از فصل سه یک پاسخ هم از فصل سوم یحزقیل پاسخ دوازدهش به اون اضافه کردن که تکمیل بشه. جشن شابوت همونطور که میدونیم چندین اسم داره. اول شابوت به عنوان هفته ها خاطر که ما جشن شابوت در تورات مقدسه معین برای ما نکرده که چه روزی میفته، چندم ماه میفته، چندم ماه سیوان هست و فقط به ما گفته هفت هفته بشمارین و روز پنجم عصرت جشن عصرت. آره روز پنجم در زمانی که ما بیت همقداش داشتیم طبق دیدن ماه و بیت دین معین میکرد که روش خودش کی هست و از موقع اگر ایار و سیوان دو روزه میشد روش خودش ایار و روش خودش سیوان دو روزه میشد ممکن بود تا خگ شاوت پنجم سیوان هم بیفت یا یکیش کامل باشه یا یکیش روش خودش یکی نیسان سیوان و ایار اینها یا سیوان یکیش کامل باشه یکیش 30 روزه باشه یکیش 29 روزه میافتاد ششم سیوان و اگر دوتاش ناقص به اصطلاح 29 روزه باشه میشد هفتم سیوان. به خاطر همین در تورات حق دوشا برای ما معین نکرده که روزش کیه، بستگی به ماه داره. تا این که ما در این دوره دیگه ثابت شده مثل با تقویمی که هلل حزاقن درست کرد برای همه به این صورت ترتیب داده شد که به صورتی بیفته شابوت که همیشه ششم سیوان باشه، چون ما دیگه روش خودش ها از بیت دین معین نمی کنیم، برامون معین کردن که چه روز روش خودش. پس طبق برنامه که ترتیب دادن روش سیوان جشن شابوت همیشه ششم سیوان میفته، ولی بعضی موقع در قبل ممکن بود هفتم سیوان بیفته، ممکن بود پنجم بیفته. و در سالی هم که از کشور مصر اومدیم بیرون در مسیخ شبات اونجا بحثش هست پرگیمل اونجا بحث بین خواهی ریوسه که بعضی هم میگن ششم سیوان بوده بعضی هم میگن هفتم سیوان بوده شبوت. برحال اکثراً عقیده دارن که سرا ششم سیوان بوده طبق اون چیزی که داراش دیگه ای که جای دیگه داریم و یه ره وی باقی یوم حشیشی یعنی خاقدش وارخو میگه در اون روز ششم سیوان که اون روز ششم معروف که ششم ماه سیوان هست که تورا داده شد به ما، اگر اسپرها تورا رو نگه دارن و نحاسه به نشما بگن اون موقع است که دنیا استقامت خودش ادامه خواهد داد. جشن شابوت عرض کردیم نام های مختلف داره که اولی شابوت یعنی هفته ها باز
نه شاوت از لغت شوا هم گرفته شده. شوعت یعنی قسم، یعنی خودش برخو قسم یاد کرده که ملت اسرائیل رو ترک نمی کنه و با کسی دیگه، با ملت دیگه عوض نمی کنه. و ما هم قسم خوردیم پای کوسینه که حقادش بارو خورو با چیز دیگه عوض نمی کنی. فقط ما ایمان و توکلمون به یکتای عالم خداوند بی همتا که قسم یاد کردیم که ما فقط او رو عبادت بکنیم. و با اون قسمی که پای کوسینه خوردیم، حقادش بارو خور ما رو به عنوان ملت خودش برگزید و تورا رو به ما داد. به همین خاطر جشن این جشن متن تورا به نام شاوعوت یعنی قسم. ما به ما یادآوری شد. نام دیگر جشن شاوعوت جشن بیکوریمه، همونطور که در تورا می‌فرماد به یوم هبیکوریم روزه، چون که اولین نوبر محصولات گندم رو ما تقدیم میکردیم به حضور هشم و اون شتله هم در این جشن برای ما در شتله هم در جشن شبوت تقدیم میکردیم که بدین وسیله بتونیم از استر برای قربانی ها و از نظر خوردن در بیت المقدس مینخاهای جدید از این گندم جدید استفاده کنند در خونه خدا. تا اینکه این گندم رو تقدیم نکرده اولین محصولات گندم. اسم دیگرش باز این جشن به نام جشن قصیر به همون عنوان قصیر یعنی درو گندم بوده. به خاطر همین اسم این جشن رو متنتورا رو در این زمان که در شبوت اولین ثمره به اصطلاح برداشت گندم رو درو میکردن، این رو این جشن رو به نام خگ حقاتیر نیز تورا رو خونده. و خگ متن تورا که مشخصه، جشن متن تورا که هشین سرخ تورا رو به ما عطا فرموده. در این جشن در روز در شاوعوت فرماد در مسخت روش هشنا می فرماد بعد سرت نیدانیم الحپرات در اتسرت یعنی در جشن شاوعوت روز شاوعوت میوه های درخت ها اینها روز محاکمه شون که کدوم درخت سرسبز بونه چقدر میوه بده چجور مشخص باشه در شاوعوت برای اینها مشخص میشه. خاطرم این رسم شده که در مثلا کنیساها خونه ها از انواع اقسام گل ها رو میارن که مثلا مزین میکنن که یادآوری باشه که این روزیه که روز شاوعوت روزی که ثمره های درخت این میشه درخت های ایلان. میسوایی که در این هفته به عهده ما هست که چه اونهایی که در ارز زندگی میکنن چه اونهایی که در خوس لارس زندگی میکنن، چون ارب شبات یوم توب هست برای تهیه خوراکی در از ارب شبات برای شبات بایستی که ارو صورت بگیره، چون عظمت روز یوم توب زیاده. ما یوم توب برای روزهای هفته روز هفته نمیتونیم کار کنیم و خخامی اومدن برای ما معین کردن که اگر ارب یوم توب ارب شبات یوم توب واقع بشه، یعنی موعد روز جمعه واقع بشه، ما عملی رو صورت میدیم که بتونیم به این صورت
میتونیم غذا پختنمون رو ادامه بدیم برای شبات. یعنی از روز پنج شبات ما خوراکی رو میپزیم، خوراکی که با نان خورده میشه، ماهی یا تخم مرغ، مرغ، گوشت، هر چی شما میتونید تهیه کنید، فرق نداره. این رو شروع میکنید، میپزید، میگید این عروق باشه، من این رو پختم برای شبات. من خوراک شباتم رو از آره شروع کردم که به عزت هشم دوتونم روز جمعه هم ادامه میدم برای شبات بپزم و روز شبات، روز جمعه این کار رو شروع نمیکنم. به همین خاطر باید که این میسوا رو انجام بدیم. در صورتی که روز جمعه کسی بخواد برای شبات غذا بپزه و روز جمعه، روز پنج شبات به عزت هشم نونی رو میگیره و یک تخم مرغ معمولا میگیرن یا هر چیز دیگه ای که با نان خورده میشه، مثلا برنج نمیشه، با برنج نمیشه ارو انجام بدن چون معمولا برنج با نون نمیخورن، یا فیرینی یا امثال اینها، اینا چیزی نیست که با نان خورده بشه. تفشیری که خوراکی که با نون خورده میشه میتونن او رو به عنوان تفشیر به اصطلاح تفشیلین معین کنن و روی اون برخا میگن بارو خطا شهم رو که نومه خوارم شرق بشان و مستو سیوان و عد میتوت ارو، و بعد از اون میگن با این اروی که ما انجام دادیم با زبونی که میفهمن بتونیم غذا بپذیم، نان تهیه کنیم برای از جمعه برای شب باد خلا بخواییم بپذیم. البته این را باید که دقت کنیم طبق ضوابط و قوانین خودش باشه که خیلول یومتوم هم پیش نیاد. و اگر احیانا کسی تمام غذاهای شباتش روز پنجشنبه پخته و روز جمعه چی نمیخواد بپزه چی کار کنه؟ خواهی میگن خب باید که شم روشن کنه برای شبات، شمعی که میخواد یومتوب روشن کنی برای شبات، پس یومتوب داره کار میکنه برای شبات. ما نمیتونیم شمع شبات شب چشو روشن کنیم، باید که آفتابدار ما شمعهای شبات رو روشن کنیم. بنابراین کسانی که فقط میخوان به خاطر این که شمع شباتشون رو روشن کنن اصطلاح و قضا رو نمیخوان بپزن، ارو میگذارن ولی برخا نمیگن. اروب یک چیز رو به طرح قضایی رو میپزن، تخم مرغ رو میپزن، میگن با این اروب ما بطوریم کارهایی که لازمه شبات هست مثلا از نظر شم روشن کردن، این رو مجاز باشه برای ما که شب از طرح ما این کار رو شروع کردیم و کاری که برای شبات هست روز جمعه انجام بدیم. و تمام اینها به خاطر خخان چرا گذره بریدن که کسی احیانا نیاد از روز یومتو برای هفته کار کنی، یعنی یومتوهایی که معمولا وسط هفته است. مثلا اگر احیار شابوت روز فرزن روز یک شبات می افتاد، اگر یک شبات واقع می شد، اگر روز یک شبات جشن، اگر روز یک شبات جشن شبات مثلا معین میشد که کسی نمیتونست بیاد خوراک بپزه، بگه من را خب بیکارم دارم غذا بپزم برای یه جونم پزم برای فردا من باشه، برای دو شبات هم باشه. به خاطر همین که پیش همچی چیزی انجام صورت نگیره، گفتن حتی شبات هم که بعدش باشه تو نمیتونی بپزی مگر این که عروق کنی، و این رو در نظر داشته باشیم. و نکته بعد، چون ما نمیتونیم آتش رو مستقیم روشن کنیم، دقت کنید هر کسی تو خونهش روز پنج شبات شمعی که حدوداً 26 ساعت 28 ساعت میگیره روشن کنه که با آتش اون بتونه مثلا بخواد غذا بپزه
گاز روشن کنه با آتیش که از قبل داره گاز رو روشن کنه و اون آتیش رو زیاد میکنه، پخش اضافهش کنه و چیز جدید، آتیش جدید نباید که ما به وجود بیاریم. و یا حتی برای روشن کردن شمع‌های شبات هم نیز این رو در نظر داشته باشیم که روز بزرتشم، روز پنج شبات، از روز پنج شبات قبل از که وارد یوم تو بشیم، هم قبل شمع های یوم تو رو که میخواییم روشن کنیم، قبل از اون شمعی رو روشن کنیم که روشن بمونه تا فرداش که بتونیم شمع های شبات هم نیز روشن کنیم. و این نکاتی بود که باعث که در نظر داشته باشیم. از نظر خوردن شیر هم در جشن شاوت که باعث که دقت کنیم، یا شب یوم تو کسانی که دوست دارن شب یوم تو غذای خلاوی ماستی بخورن میتونن، اشکال ندارش که دوش میگن و غذای ماستی میخورن، یا ای که صبح غذای ماستی بخورن و بعد از که از کنیسه اومدن برای ظهر غذای گوشتی بخورن، چون در یوم تو میسوای که گوشت خورده بشه با شراب، اگر کسی نمیتونه گوشت گاو بخوره از نظر بدنش ناراحت میشه، از گوشت پرنده میتونه استفاده کنه، مرغ یا چیزهای دیگه، پرنده های دیگه که کاشر هست استفاده کنه و این مقدارم شراب بنوشه برای کاوت یوم تو، سیمخای یوم تو. و چون مسئله گوشتی و ماستی پیش نیاد، به خاطر همین سعودای صبح رو خلاوی بخورن، چیزهای خلاو، و بعد از اون سعودای ظهر با غذای گوشتی بخورن. دقت کنن که سعودای ظهر یوم تو خیلی طولانی نشه، زمانش به عصر نکشه، چون شب شبات ما در پیش داریم و خوردن سعودای شب شبات هم لازمه. و سعودای شب شبات باید که این آدم اشتها داشته باشه، به خاطر سعودای روز جمعه رو جلو بیندازی ساعت یک حدودن سعودا رو بخورید و لازم نیست که در یوم تو حتما سعودای شریشی نون خورده بشه. میتونید غذای خورید گوشت خالی، گوشت معمولی یا میوه جات، گوشت خورده بشه مقدار شراب لا. و حتما خیاب به خوردن نان نیست. شب یوم تو لازمه که ما نون بخوریم، ولی و شبات، صبح شبات، ظهر شبات این خوردن نان خیابه، ولی در یوم تو این سیوب رو نداریم. بنابراین برای ظهر سعودای شدیشی در یوم تو میتونید از هر استفاده کنید، غذای گوشتی، کباب یا هر چیزی که به صورت مختصر باشه که میتونن شب هم به عزتشم سعودای شبات رو با اشتها خورده بشه. در مورد دلیل خوردن شیر، عزتشم در دفعه های بعد که فرصت کمه در هفته رو میخواییم شروع کنیم، ولی دقت کنیم که از نظر خلاب و آثار فصل شد و مسئله پیش نیاد. هفته رو همطور که عرض کردیم خدمتون، در از یه خلقه لنوی فصل یک و در توراهای معمولی این هفته را نوشته نشده. اونهایی که سیدور موعدی دارن، مخزور دارن، مخزور شابوت دارن، سیدورهایی که مخصوص موعد هست که بشکن مخزور، مخصوص سیدورهای موعد بشکن مخزور شل شابوت یا مخزور شل پسح، اینها در خونه دارید میتونید بیارید و افترا رو دنبال کنید، یا اگر کتاب ناوی دارید از سفر یه خلقه فصل اولش. ویهی بیشتوشیم شنا بازی و همیشه لحودش، معنی به تو خد گلان هر که بار، نفتح و شمعی و ارعه مرعوت الوحی، واقع شد در یومین سال یوبل،
در ماه چهارم در پنجم ماه و من در میان افرادی که به گالوت رفته بودند بودم در کنار رودخانه کبار. در آن لحظه دیدم که آسمان در جلو من گشوده گشت و رویت نمودم و دیدم منظره و شکوه و شوکت الهی. این افسرا هم تو که این هفتارا همونطور که عرض کردیم یه خلناوی فردی بوده که به گالوت رفت در زمان خرابی بیت همیقداش اول. در زمان خرابی بیت همیقداش اول که نبوخذنصر اومد و اسرائیل ها رو به گالوت برد، دو مرحله گالوت داشتیم ما. مرحله اول یهویاخین رو به گالوت برد ولی بیت همقداش رو خرام نکرد. صدقیا هملخ رو جانشین یهویاخین کرد و گفت و پادشاه باش بر اسرائیل و به یک شرط که تو از من عرض شنوی کنی. مدت 11 سال پادشاه بود صدقیا که به نبوخذنصر به اصطلاح نسبت به نبوخذنصر میاد امتناع میکنه و باعث جر و جنگ ها میشه و خرابه بیت همقداش رو به دنبال داشت. این مسئله که الان یه خسرناوی رو این رو رویت میکنه در نبوتش، در 4 سال گالوت رفتن یهویاخینه. یعنی 4 سال از گالوت رفتن یهویاخین رو به گالوت بابل آورد، تعداد زیادی از اسرائیل ها رو هم با خودش به بابل آورد و خیلی هم در اسرائیل موندن و صدقیاهو پادشاهشون بود. در اون زمان که نبوخذنصر اسرائیل ها رو تعداد از اسرائیل ها رو به گالوت بابل آورد، خیفقی ها یه خسرناوی هم گفت من با اینها میرم. چرا؟ چون که مردمی که در گالوت هستن هدایت کننده راهنما داشته باشن. و یرمیا ناوی در یروشلایم بود، در ارس بود، برای اونهای اسرائیلهایی که در ارس بودن اونها رو راهنمایی کنه. یه خسرناوی به بابل رفت. اینجا که میفهمد در 30 سال، یعنی از 30 سال از به اصطلاح آخرین یوبلی که اسرائیل ها در ارس داشتن، سال یوبل میدونید سال 50 که زمین رو تعطیل میکنن و 30 سال گذشته بود از این موضوع که این رویت و نبوت رو یه خط قلنوی میاره. در ترجم یروشلمی در برای خط قل توضیح میده که یه خط قلنوی فرزند یرمیاهو بوده. یرمیاهو پدر یه خط قلنوی بوده و پدر در ارس اونه، پسرش میره گالوت بابل با مردم. چرا؟ همطور که عرض کردیم مردم احتیاج به راهنما دارن و هدایت کننده دارن و پشتیبان دارن و سختی گالوت بر اونها فشار نیاره. فرماد چرا ما این هفتاره رو میخونیم در شاوات؟ دلیل های مختلف هست. یکی از اون دلیل هاش اینه که یخزخلناوی اومد کرسی عزت هشم رو در رویا دید
و چگونه که فرشته ها رفت و آمد میکنن، حرکت میکنن، تا که الان ترجمهش رو خدمتتون میکنیم. و معصه مرکابا، معصه مرکابا یعنی اون تاج و تخت پروردگار که چگونه فرشته ها عمل میکنن، این رو در رویا یه خط خدناوی دید. همونطور که در پای کوسنه که ما ایستاده بودیم، شخینای هاشم در کوه سینای وارد شد و فرود اومد و ملت اسرائیل اون شخینای هاشم رو رؤیت کردن. و همونطور که میفرماد و هر سینای آچن کلو میپنه شیارد علاو اشیطرخ پای کوه سینای فرود اومد. به همین خاطر این رو ما میخونیم. توضیح دیگر در زهر خادش بفرماد که ریشون بریخای بفرماد نبوتی که به یه خلقلناوی اومد، این نبوت در جشن در روز شاووت بوده. اون سال شاووت پنجم ماه ایار بوده، پنجم ماه سیوان بوده و ماه ایار و روش خودش ایار و روش خودش سیوان اینها دو روزه بوده و چون دو روز بوده شاووت افتاده بوده در اون سال روز پنجم. و پاسخ رو به این صورت توضیح میدن، بارویی یعنی در روز چهار شبات بوده، در پنجم ماه، یعنی این مسئله که خسلنوی رویت میکنه همونطور که کوه در اسرائیل ها در پای کوه سینای در جشن شاووت این منظره حضور شخینای هاشم رو دیدن، یه خسلنوی هم نیز در اون سال که شاووت در پنجم ماه سیوان واقع شده بود این صحنه ها رو رویت میکنه. به همیشی لحودش در پنجم ما همان پنجم در تار پنجم به گالوت رفتن پادشاه یویاقی بود کلام خداوند به خلقل بنگوزی حکوهن در سرزمین کسی بر کنار نهر کوار بود بران قرار گرفت قدرت خداوند برو. فرماد که در رودخانه‌ای که در بابل بود به نام کوار، خواهیم فرماد کوار همون رودخانه پراته، تجده و پرات که در عراق امروز هم هست، بابل نام دیگرش کوار هست. کوار از لغت کوارا گرفته شد، یعنی غربال. میراش میفرمان که چون این رودخانه پر آب هست، آبش باعث شد که میوه هایی که در اون اطراف بود خوب و درشت در بیان، که حتی از غربال هم رد نمیشد. خاطر اسم رودخانه رو گذاشته بودن نهر کوار. و نهر پراک چرا اسمش بوده؟ از پیریا و ریویا میاد، پاره و روا، یعنی باعث زاد و ولد و زیاد شدن عملزدر ثمره زنین از مردم، که آب که باشه مثلا حیات و باروری هست. اسم رودخونه رو گذاشته بودم فرات یا کبار. فرماد خلق لنوی بر اون کنار رودخانه کبار، اونجا هاشم بهش، شخینا هاشم بهش ظاهر میشه و با اون صحبت میکنه. و با وجود اینکه اقادش فاروخو در خوسلارس با ناوی صحبت به ناوی بسیار آشکار نمیشه، پس این چی بوده؟ فما جواب میدن برای اولین بار به کسی که اقادش فاروخو میخواد به عنوان ناوی با اون صحبت کنه، نبوت براش بیاره، اولین بار حتما باید در ارث باشه. ولی دفعات بعد دوم سوم به بعد در خوستارس هم میشه. و باز توضیح میدن
هر موقع که با ناوی هشمی طرح صحبت میکنه اون در جایی بوده که طاهر بوده، مثل کنار رودخانه. اینجا رودخانه که به اصطلاح توم ها پذیردید و قصد میکردن و طاهر رو پاس بودن. در همچی جاهایی نیز عقل شرفو با ناوی، با اون پیامبران و ناوی ها صحبت میکرد. یه خسقل ناوی میفرماید این اکمن دیدم باد طوفانی شدیدی از شمال وزید، ابر بزرگی پدیدار شد که در میان آن آتشی زبانه میکشید و دو تا دور آن نور و فروغ بود و از میان آن نظیر برق بسیار براقی از میان آن آتش به چشم دیده می شد. اما خسل نبی می بینه که باد شدیدی از شمال میاد، یعنی از طرف می بینه که نبوخذنصر تدبیر داره که به یروشلایم حمله کنه و بیت المقدس رو خراب کنه. ولی بعد از اون نو گهل و سازیر، بعد از اون خرابی نور و فروغ برای اسرائیل‌ها خواهد بود و مانند خشمل البته توضیح های مختلف داره. خشمل یکی از نام های فرشته ها بوده که خیلی براق و نورانی بوده و این براقیتش به ما تشبیه میکنه نجات اسرائیل هم در بعد از اون گالوت بابل که اقادش فارخو نجات برای اسرائیل هم میتوسه، این رو در رویا میبینه. حالا وقتی این مطلع رو دید که گالوت اسرائیل هست و بعد از اون فروغ و نجات هست، اون صحنه بزرگ و عظیمی که در اصطلاح در شمعیم است، معاصه مرکاوا یعنی مرکه الهی رو رویت میکنه. اومی تو خواست به موتر به حیات و از میان آنها شکل و شمایل چهار فرشته دیده شد که شکل آنها شبیه انسان بود و چهار رو داشتن و چهار بار برای هر کدام از آنها بود. در اون صحنه چهار تا از فرشتگان خیلط رو میبینه و این فرشته ها هر کدومشون از چهار طرف چهار تا رو داشتن، چهار تا صورت داشتن و چهار تا هم بال داشتن. که ایدها به چه صورت بوده؟ این چهار صورت، چهار شکلی که چهار طرفشون داشتن که برای ما در پسوقهای بعد توضیح میده. پاهای آنها پاهای صاف و مستقیم بود و کف پای آنها مانند کف پای گوساله بود که می درخشیدند مانند مثل پاپ و زلال براق و دست آدمی از زیر بال مانند دست آدم از زیر بالهای آنها خارج شده بود بر چهار طرف آنها و روی آنها و بالهای آنها به چهار طرف گسترده شده بود و شده بود اون بارها و مرحق گشته بود و می رسید یکی به دیگری آن بارها و دوره می زدن برادر موقع حرکت کردنشان و فردی با بال دیگری رویش را می پوشند و حرکت می کرد. فهمد که این فرشته ها به چه صورت بودن؟ چهار طرف داشتن و هر موقع از هر طرف می خواستن برن
مستقیم میرفتن، چرخ نمیخوردن، چون که 4 تا صورت داشتن. به طرف راست میخواستن برن، میرفتن. همونجور که وایستده بودن، همونطور راست میرفتن. همونجور که وایستده بودن، میخواستن به طرف شمال برن، میرفتن. چرخ نمیخوردن، مثل انسان که فقط یک روح داره، یک صورت داره. وقتی که بخواد چرخ بخوره، صورتش رو طرفی که بخواد بره حرکت میکنه. ولی اینجا میفرماد ایش ال ایور پانام یلیخو، هر کدوم از اون فرشته ها به طرف صورتشون، اون طرفی که صورتشون بود میرفتن و چرخ نمیخوردن و بالهاشون هم گسترده بود، کشیده شده بود، هر دو بال، بال یکی به بال دیگری میرسید و به این صورت بدنشون رو میپوشوندن در حضور هشم یکباره که محجوب باشه. ادمود پنهل، شکل صورت آن فرشته ها به این صورت بود، از یک طرف شکل انسان، طرف دوم صورت شیر که طرف راست آنها، آن فرشتگان بود، از چهار طرفشان، از چهار فرشته و صورت گاو از طرف سمت چپ بود برای هر چهار تای آنها و طرف آخر طرف مانند صورت عقاب بود برای هر چهار فرشتگان. پس این چهار صورتی که داشتن، یک طرفش شبیه صورت انسان بوده، یعنی اشرف مخلوقات، دومیش اریه شیر بوده که از نظر حیوانات وحشی رئیسشونه و یک طرف دیگرش هم از نظر پرنده ها که عقاب، که از تمام پرنده ها سر پادشاه تمام پرنده ها، و طرف دیگرش از نظر حیوانات حلال گوش که گاو از همه اونها قوی تر و پرزور تره. پس این چهار تا سمبل چهار نوع مثلا موجودات که در دنیا وجود دارن و سر اونها هستن، در مثلا صورتهای چهار طرف این فرشته ها به این چهار صورت نقش داشت و اینها رو حسفل النابی در رویا میبینه. در زهر قدوش خیلی بحث میکنن در مورد این نبوت حسفل النابی که اینها رو میبینه و چیزها رو چطورا برای ما داره ذات کنه. ما انسان ها خیلی درکمون پایینه و نمیتونیم مثلا اینها رو بفهمیم. فقط سطح سطحی ما میتونیم موضوع ها رو توضیح بدیم و خیلی در اینها رازهای نهفته شده و توضیحات زیاد داره که از ردی ما خارجه. ولی فرماد که اگر در نبوت حضرت علوی این رو نگاه کنیم، جمله‌ای که استفاده میکنه میگه مرعوت الهین نفتخو حشمعین، در جمله اول خوندیم نفتخو حشمعین و مرعوت الهین، آسمان ها باز شدن. حالا آسمان چجوری باز میشه؟ ما تمامش در رویا میبینیم، نه که نشسته بوده و میدیده، مثل کسی که خواب هست، در خواب و رویا اینها رو یه خلق سلن رو دید که در پاسخی که خوندیم اول پاسخ نفتحو هشمعیم و ایعه مرعوت الهیم، دیدم اون عجایب و بزرگی های که از جانب خداوند ایجاد کرده بود، منظرهایی که خداوند با قدرت الهیش اینها رو به وجود آورده بود. وقتی که ما اینها رو میفهمیم و میبینیم میخونیم، ترس بر ما قرار میگه که در شمعیم چه میگذره و ما انسانها چی هستیم، چه قدرتی داریم. خان باد کنید، تکبر کنید با اون افراد عظیم، اونهایی که
این همه قدرت و توانایی داشتن به پوچ رسیدن، به هیچ شدن. ما انسان ها وقتی اینها رو میخونیم، یه خط سلن هم به خود اینها رو برای ما نیومد درش کنه در کتابش، به خاطر که به ما بگه ای انسان تو تصور نکن که جایی هست یا مقامی داری یا باد و تکبر تو رو میگیره، ولی از یک نظر حواست باشه تو میتونی روی خودت کار کنی که حتی از این فرشته ها که این چنین قدرت و توانایی داشتن و این چنین براق بودن و این چنین حرکت هایی داشتن، از اینها مقامت بالاتر میره. ولی اگر خاص بشد و تو بخواد تکبر و غرور کنی و منم داشته باشی، از حیوانات هم خاص بشد و درجهش پایین تر میره. فرمان ما موقعی که اقادش بارخو میخواد تورا رو در پای پوسنه به ملت اسرائیل بده چی میگه؟ کوت و مرد بیت یعقوب به تگید دیزنه اسرائیل اتن تیهیودی مملکت کوهنین به گوی قدوش ام سگولا ویت املی سگولا میکن هامیم، شما قوم برجسته برای من هستید. فرمان این چه موضوعی بود که بخواد اشبیت برخ ملت اسرائیلی که از کشور مصر که وارد 49 دروازه توم آ شده بودن که به ملت اسرائیل میگه شما قوم برجسته هستید، چه کار کرده بودن؟ 49 روز گذشته بود از خروجشون از کشور مصر که پر از گناه و ما توم آی داشتیم، به ما میگه خودشون شما قوم برجسته هستید. و ما تعریف باید از خاطر که به مسئله پی ببریم تا چه حد انسان باید که حواسش باشه نسبت به دیگران. هر کنید از یکی از مربیای امور روحانی مخنخ مسئول تربیت امور تربیت شاگردان در تلمود تورا به نام ریوی یوحشوع شکلر، ایشون مخنخ بوده و سر میزده به اون تلمود توراها دبستان تورا جایی که بچه ها اونجا آموزش میدیدن و از بچه ها سوال کرده، با معلم ها صحبت کرده و مسئول امور تربیتی شاگردان بوده. در یکی از این تلمود توراها پسری بوده که نظرش رو جلب کرده بوده که هر موقع میرفته در اون مدرسه سوال میکرده فورا این جوان جواب میداده، این بچه جواب میداده و جوابهاش هم واقعا عاقلانه و حکیمانه بوده و به خاطر این بچه همیشه در نظرش بوده. هر موقع میرفته اون مدرسه اون بچه رو که میدید و باش صحبت کرده به صلاح براش یک ذوق و شوق خاصی داشته و لذت میبرده که همچی جوونی همچی علمی داره و میخواسته بدونه که این به کجا میرسه. در یکی از روزها که یهوشوع میاد برای رسیدگی کردن و به سرا دیدن به اون مدرسه، به یکی از اون مدرسه ها، به سفر ها، موقعی که وارد اون کلاس مخصوص میشه بینه اون بچه نیستش، اون جوونه نیست، پسره نیست. میپرسه میگه اینها کجاست فلانی؟ از معلمش میپرسه، بهش میگه نمیدونی چه بلایی سر این بچه اومده، چی شده؟ این با دوستان بد همراه شده و دوستان بدی رو از مدرسه کشیدن بیرون تا به اونجا رسید که حتی در روز کیپور که اینها دیده بودن مردم در خونه نیستن، همه در کنیسه هستن، دست درازی کردن و وارد یکی از خونه ها شدن، حتی روز کیپور دزدی کردن و پلیس اونها رو میگیره و در حال این جوون دیگه روش نمیشه بیاد به مدرسه ما و
او رو در یک محل شبانه روزی اونجا ثبت نام کرده و اونجا داره میگذرونه خودش رو. خیلی این شخص مربیه ریبی یهوشوع ناراحت میشه، میگه خب کجاست، آدرسش چیه، شما میدونید؟ میگن بله فلان مدرسه شبانه روزی اونجا رفته. حتی خانوادش هم روشون نمیشه که این بچه رو در نزد خودشون نگه داره. میاد این راو نامه میفرسته برای این جوون، آدرسش رو میگیره و اسمش رحمین بوده اون پسر. میگه رحمین عزیز چطوری، حالت خوبه؟ من اومدم تو مدرسه ندیدم و من اومدم با تو بحث کنم راجع به اون علاقه‌هایی که تو میگفتی، منتظر اون جوابای سوالات که میشد بودم، جوابای عجیبی که تو میدادی با اون حکمات، و واقعا از جوابها و سوالاتی که تو میکردی من لذت میبردم. حالا که اونجا هم هستی امیدوارم که در درست موفق باشی، ولی دلم میخواد که با هم مراوده داشته باشی. من هر سوالی که تو مطرح کنی و جوابش رو برای من بنویسی، برای من بفرستی، من از اون اگر واقعا از اون سوال و جواب راضی باشم و به اصطلاح بهره ببرم، برای تو در مقابل 100 شکل اسکناس 100 شکلی برای تو کادو میدم. این نامه که میرسه برمیگرده این جوان میخونه، میگه تا حالا همه که من رو سرزنش میکردن و من روم نمیشد وارد میون مردم باشم، ولی مثل این که این را نفهمیده که من چی کار کردم و شروع میکنه بایش مراوده داشته و سوال رو میپرسه و را براش این کادو رو میداده. هر بار این ادامه داشته، این رو طرف خودش میکشه. بعد از چند سال این بچه میره در یشیوای گادور ازدواج میکنه و خودش میشه مربی بچه ها، مربی تربیتی بچه ها. این جوونی که به راه خلاف کشیده شده خودش میشه سرپرست و معلم تربیتی بچه ها، مخنخ میشه. چرا؟ چون که ریبی یهوشوع فهمیده بود که چگونه با این جوون صحبت کنه. عقدش فاروقو هم به ملت اسرائیل میدونست که ملت اسرائیل با توم ها بودن، با میون گویما، میون مصری ها بودن، حتی بت‌پرستی هم داشتن. چی بهشون میگه؟ قبل از که تورا رو به اسرائیل ها بده به اونها میگه شما مملکت کهنی هستید، شما امسگور هستید، قوم برتر هستید. به ما اقادش ورخو این قدرت رو میده، به ما این جرأت رو میده. نظر تو سر ما که بگید تو من چی هستی، من یادیدی چی کار کردی، بگید یادیدی تو من چه خلاف های از سرزن. نه، اون کار خوب ما رو بزرگ میکنه. این تشویقی که هشین طرق به ما کرد و گفت شما امسگور هستید، در مدت تاریخ ملت اسرائیل باعث شد که در دنیا ملت اسرائیل همیشه سربلند باشه و در همه چیز موفق باشه، در همه چیز نمره یک باشه. چرا؟ همیشه بگه من همسگور هستم، من قومی هستم که خداوند تعریف من کرده، من باید که در همه چیز ممتاز باشم. این نکته در میون این هفتارای این هفته نیز هفتارای شاوود به چشم میخوره که این فرشته ها رو میبینه که چهار صورت داشته، چهار تا بال داشته، جوری حرکتی کردن. علی اقادش وارخو میگه شما از اینها بالاتر هستید، اینها همونجور درجه خودشون رو دارن، علی شما بالاتر هستید، شما میتونید ای ملت اسرائیل از اینها هم نیز مقامتون و درجتون عالی‌تر بشه و والاتر بشه. و همطور که از گرد خدمتون نفتخو حشمعی و ارعه مرعوت الهیم راشتبوت اینها میشه امونا، لغت امونا میشه از آخر به اول. الوکی میم مرعوت وایرا هشمه این نیتخو یعنی امونا،
یعنی ما تمام این نبوت یحزقالنبی رو که برای ما داره بیان میکنه و میگه با ایمونایی که به اون نبوتش داریم اینها رو میپذیریم، با وجودی که ما خیلی چیزها و مطالبش رو درک نمیکنیم و برای ما سنگینه که چجوری اون فرشته ها حرکت میکردن، چگونه حرکت میکردن، چگونه رفتار کردن، چگونه مدح اقدس بارخو رو بیان میکردن. اوفنه هم خفنه فرودان میلمالا روی آنها و بالهای آنها جدا بود، کشیده شده بود به طرف بالا. در هر کدام از آن فرشتگان دو بال ملحق بود و چسبیده بود یکی به دیگری و می پوشاندند اندامشان با بالهاشون که کشیده شده بود و باز بود، اینها اندامشون رو می پوشندن که همونطور که گفتیم به خاطر در حضور اشعتراف باعثی که پوشیده و سانوه باشن، محجوب باشن. و کدام از آنها به طرف رویشان می رفتن به آنجایی که دستور داده شده بود و میل هشم بود که برون، می رفتن و آنها در موقع حرکتشان دور نمی زدن. شکل و شمایل آن فرشتگان و منظر آنها مانند اخگر آتش بود، مانند اخگر آتشی که فروزان است و مانند مشعلی که روشن هست. همچنان این شکل در میان تمام فرشتگان این چنین بود و فروغ آنها و روشنایی آنها مانند آتش بود و از میان آن آتش برق بسیار زیادی از آن خارج می شد و روشنایی می داد. و آن فرشتگان دوان بودند و می رفتند و می آمدند مانند منظره و شکل براق برقی که روشن و فروغ دارد. دیدم آن فرشتگان و اینک آنها دارای یک هر کدام از آنها یک چرخ پایین پایان هاست نزد آن فرشتگان برای هر چهار روی آنها. این فرشته ها به چه صورت حرکت می‌کردند؟ پاشون روی چرخ بود، مثل یک وسیله‌ای که زیرش چرخ داره و به حرکتش در میارن. این چرخ یک چرخ بوده ولی به همه طرف چرخ می‌خورده، از هر طرف که می‌خواستن حرکت کنن چرخش اون افان اون مثل تایر بوده یا حلقه مانند بوده، به هر طرف که می‌خواستن برن این چرخشش به همون طرف حرکت می‌کرده. تو اینها پاهاشون به همدیگه چسبیده شده بود، مثل انسان قدم بر نمی‌داشتن. هر جا که می‌خواستن برن این چرخ‌ها حرکت می‌کرد اگر روی زمین بودن، و اگر بخواستن پرواز کنن واسه پرواز بالا برن و مأموریتشون جای دیگری بود با پرواز بلند می‌شدن و این چرخ ها هم که زیر پاشون بود، یعنی جزء یکی از بدنشون بود، جزء اون چرخ ها جزء بدن اون فرشتگان بود. البته اینها که جسم نداشتن، فرشته که جسم نداره، نه، همش چیزهایی که به اصطلاح در رویای یحزقالنبی دید به صورت تشبیه داره برای ما بیان میکنه. اصلا اون بار رو که میبینه، نه اینها فرشته که جسم نداره، این چیزی که دیده بود
به صورت روحانی به صورت به این صورت داره برای ما تشویش رو بیان میکنه. و این زیر پای اینها مانند چرخی رو دید که با اون حرکت میکردن و هر فرشته یک چرخ داشت، با اون که 4 صورت داشت یک چرخ داشت و این چرخ چرخش میخورد که به هر طرف که میخواستن برن از همون طرف مثلا مسیر برای اونها مشخص میشه. شکل آن چرخ ها و عمل آنها مانند سنگ الماس بود و یک شکل داشت برای هر 4 فرشتگان. شکل و عمل آنها همه یکسان بود و مانند این بود که چرخ در میان چرخ قرار گرفته است. با اون که یک چرخ بود ولی در همه طرف میرفت، به 4 طرف حرکت میکرد، مثل که چرخ تو چرخ بود، یعنی چند تا چرخ داشته ولی در اصل یک چرخ بیشتر نبوده و با اونها حرکت میکردن. بر 4 گوشه آنها در رفتنشان می رفتن و برای حرکت کردنشان دور نمی زدن. قامت آنها قامت کشیده ای بود و ترس از آنها می بارید و قامت آنها پر از رنگ های مختلف بود. از 4 طرف آنها ملوت اینائیم البته 2 تا تفسیر روش میکنن، قامت این فرشته ها بسیار رنگارنگ بوده، اینائیم یعنی رنگ، معنی رنگ هم میکنن. بعضی ها توضیح میدن که مال اینائیم ملوت اینائیم واقعا چشم های زیادی در تن اینها بوده، یعنی چشمشون توی تنشون بوده. در چجور بوده و به چه صورت بوده میفهمه رشدان فرانس که میخواد با اینها میدیدن. و در رفتن آن فرشتگان حرکت میکردند آن چرخ ها با آنها و موقعی که آن فرشتگان بلند میشدند آن فرشتگان از روی زمین آن چرخ ها نیز با آنها بلند گشت. بر هر طرف که آنها تصمیم داشتند که بروند و دستور می گرفتند از جانب اشم که بروند می رفتند و آن طرفی که می خواستند بروند با آن چرخ ها حرکت می کردند و آن چرخ ها بلند می شدند با آنها به طرفی که آن فرشتگان حرکت می کردن با آن چرخ ها. با رفتنشان در موقع رفتن آنها حرکت می کردن و موقعی که آن فرشتگان می ایستادن آن چرخ ها نیز از باز می ایستاد و حرکت نمی کرد و موقعی که بلند می شدن روی زمین آن چرخ ها نیز با آنها بلند می شدن. زیرا آن چرخ ها نیز مانند آن فرشتگان خیاط دستور داشتند و دستور می گرفتند از جانب هشم، یعنی اون روح، یعنی چیزی که هشم به اونها دستور می داد و رضایت هشم بود که فلان عمل انجام دن، فلان در حرکت برن، تمام وجود این فرشته ها با اون چرخ ها یکسان یک جا این رو عمل رو انجام می دادن. یشعیا نبی می فرماید که بالای سر آن فرشتگان که در زیر طبقه آسمان بود مانند آب یخزده‌ای دیدم که بسیار زیاد ترسناک بود که کشیده شده بود بالای سر آن فرشتگان از بالا، چون این فرشته ها زیره به اصطلاح تحت پایین کیسه حکاوت بودن، بین
اون کیسه حکاوه کرسی عزت هشه و اون فرشتگان که پایین بودن مانند یک اصطلاح جداری از آب یخزده، قیرخ یعنی آب یخزده که خیلی اصطلاح ترسناک بودی جود که اینجا می فرواد و یخها که براق بودن، اینها بین بالای سر فرشته ها پهن شده بودن و جدا می انداختن بین اونها و طبقه بالای اون فرشتگان. وزیر آن طبقه بالهای آن فرشتگان به بالا کشیده شده بود، یکی به دیگری ملحق می شد. برای هر کدام از آن فرشته ها وزیر دو بال داشتند که هر کدام از آنها می پوشاندند وسیله آن دو بال، و هر کدام از آنها وسیله دو بال می پوشاندند جسمشان را. و اینجا می فرماد که اون فرشته ها یکی پر به دیگر وایستده بود و بالهاشون که باز می شد یکی به دیگری بال دیگری ملحق می شد و به این صورت تمام صورتشون پیشته می شد و بعد دو بال دیگه تنشون رو می پوشوندن، مخصوصا پاهاشون که عرض شد اونها رو می پوشوندن چون پاهای اونها مانند پای ایگل بوده، همطور که گفتیم مثل پای گوساله بوده، و به خاطر اینکه گناه بت‌پرستی اسرائیل‌ها که گوساله طلایی درست کردن در بیابون در به دین شمعیم به صلاح تذکار نشه و یادآوری نشه، اینها رو می پوشنده. یه خسرانوی می فرماید من صدای بارهای آنها را شنیدم که به هم می خورد مانند صدای آبهای عظیم، مانند صدای خداوند که با قدرت صحبت می کرد، مانند صدای همهمه، مانند صدای اردوی سربازان. ولی موقعی که آن فرشته ها می ایستادند صدای آن برخورد بارهایشان نیز خاموش می گشت. همان موقعی که اینها میخواستن حرکت کنن بارهاشون به هم میخورد. اینقدر قوی بودن این فرشته ها در گمارای خگیگا صحبت کنید که چند هزار متر قدشون بوده و بلندی داشتن، نه یک چیز کوچیکی بودن. به خاطر این بارهاشون که حرکت میکرد، این بارها صدای خیلی شدیدی داشت مثل تقیان رودخون دریا و آب، و فرمان مثل صدای که ده فرمان اقدس بار خود در پای پوسینای قلدنای بکوه، این صدای شدید داشت موقع حرکت کردنشون. و موقعی که حرکت نمی کردن این بارها یک جا به سرا ایستاده بودن، از حرکت باز می ایستادن، اون صدا هم ترپینا یعنی آروم میگشت و ساکت میشد. و بود صدای بلندی از بالای آن طبقه که بر سر آنها بود، در ایستادنشان آن صدا خاموش میگشت. و از بالای آن طبقه که بر سر آنها بود یه حسن نبی میفرماید من دیدم محلی که محل شخینای هشم بود، کرسی عزت خداوند که از سنگ زبرجد بود و بر آن کرسی عزت شبیه انسانی را دیدم که نشسته است بر آن از بالا. اما در بالای اون کرسی عزت هشم خسلنهای فرواد به اون کرسی شبیه کرسی عزت هشم رو مثل یک انسانی که روی پادشاهی که روی کرسی سلطنت جلوس کرده، و اینجا این رو در رویا خسخلنوی این رو میبینه و ترس برش میداره. دیدم مانند
مانند برق بسیار شدید و براقی، مانند منظره آتش او دوتا دوران، که آن منظره از آتش از کمرش به بالا آتشین بود و همچنین شکل آن از طرف کمر به پایین نیز منظره آتشین داشت و فروغ و نور دوتا دور آن گرفته بود. اما تو فرشته خشمال باز اینجا می فرماد خشمال، خش یعنی سکوت می کرد، خش یعنی سکوت کردن، مال یعنی از صحبت کردن. اینقدر تفت و واهمه در اونجا واقف شده بود که کرسی عزت تشم رو دیده بود که از صحبت کردن نمیتونست دهانش رو باز کنه و حرف بزنه و سکوت اختراع کرده بود و نمیتونست این بزرگی رو بیان کنه. که مرعه اقشت مانند نور کمان که در میان ابر است، چون شکل قوس و قزح که در میان ابر پدید می آید در روز که باران می بارد، همینطور آن منظره و فروغ آن بود دوتا دور، که آن منظره بود که عزت خداوند بر آن قرار گرفته شده بود. این منظره را دیدم و به رو افتادم و شنیدم که خداوند با من صحبت می کند و اوامرش را به من می گوید. اما من این صحنه رو که دیدم ترس برام قرار گرفت و اون موقع هشمی تورخ شروع می کنه دستورات و نبوتش رو به من می گیر. اینجا تا اینجا فصل یک بوده و آخرین پاسخ هفته را از فصل گیمله که این جمله رو در برای ما گذاشتن در اگر دقت کنید در وادسیون میخونیم و تیسائین روح و اشمع خرق و رشق و دور باروخ که ود از نای میمیقومو، یعنی یه خسل نوی این صحنه ها رو که میبینه و قدوشوار خوب بهش میگه که درست تو ملت ایسرائیل تو گاروت افتادن ولی عزت من پا بر جاست و اون قولی که من به شما دادم که شما رو جمع آوری میکنم بیت مقداش سوم رو برای شما آباد میکنم، این رو استوار خواهم داشت و شما رو از گاروت جسم و روان نیز نجات خواهم داد. و تیسعینی رو اوایش من خرای قره عشقه دور برو که بودد و نای میخومو بلند کرد مرا آن طوفانی که وزید و مرا به محل اولیه هم قرار داد. شنیدم بعد از آن صدای رعد بزرگی از طرف فرشتگان که این چنین می گفتن متبارک است عزت خدا بند از مکانش بعدین اومدن از سباهات چه موقع داشت اسرائیل. امیدواریم که خوشبختی ما سلامتی و تندرستی بده مخصوصا تمام بیماران اسرائیل در هر چه ترسن خودش برای خوب شفای کامل به اونها بده، سلامتی و تندرستی داشته باشیم. زخوتی طورت نقل شما مخصوصا در این روزها باید که بیشتر دقت کنیم، زمانی که میتونیم در تورا پیشرفت کنیم و زمان مناسبه مخصوصا در این چند روز تا شاوت بیشتر لیمود تورا رو زیادتر کنید تا اینکه به زرفشم در جشن شاوت بکنیم به اون فیضی که در پای پسینه همون استاده بودیم نیز نائل بشیم. شبات شلوم کراخیم تیهی و رو خیم.